امشب در 24 ترامپ میگه تهران در مذاکره کند عمل میکنه و پوتین هم خواهان حضور در گفتگوهاست. چرا دخالت میکنید که ایران باید غنیسازی داشته باشه یا نداشته باشه؟ به شما چه؟ رهبر جمهوری اسلامی با رد پیشنهاد آمریکا بر ادامه غنیسازی تاکید کرده. انتشار گزارش‌های تازه از احتمال برگزاری دور ششم مذاکرات. تاکید رئیس پیشین شورای امنیت ملی اسرائیل بر انجام حمله به ایران حتی بدون کمک آمریکا. وزیر دفاع جمهوری اسلامی تهدیدها رو یاوه‌گویی خونده. و گفتگوی تازه ترامپ و پوتین درباره جنگ اوکراین. رئیس جمهوری روسیه تاکید کرده مسکو به حمله پهپادی سنگین کیف جواب قاطع میده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا در پستی در شبکه اجتماعی تروت سوشال گفته با ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه درباره ایران تلفنی صحبت کرده و ایران باید به سرعت درباره برنامه تسلیحات هسته‌ایش تصمیم گیری کنه. دونالد ترامپ در این پست با تاکید بر اینکه ایران نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه نوشته پوتین هم با این موضوع موافقه. به گفته آقای ترامپ پوتین پیشنهاد داده در مذاکرات آمریکا با ایران مشارکت کنه تا این مسئله به سرعت حل بشه. ترامپ هشدار داده ایران در این موضوع تعلل کرده و باید به زودی پاسخ قطعی بده. در همین حال اکسیوس به نقل از منابع آگاه میگه دور بعدی مذاکرات آمریکا و ایران ممکنه ابتدای هفته آینده برگزار بشه. پیشتر اما علی خامنه‌ای تاکید کرد غنیسازی اورانیوم بخش کلیدی صنعت هسته‌ای ایرانه و این کشور به خودکفایی در این زمینه ادامه میده. پاسخ ما به یاوه‌گویی‌های دولت پرسر و صدا و بی تدبیر آمریکا معلومه ما چی جواب میدیم. یک روز چند سال قبل از این یکی از رؤسای جمهور آمریکا گفت من اگر بتوانم پیچ و مهرهای صنعت هسته‌ای ایران رو باز میکنم و از بین میبرم، که البته اعتراف کرد که نمیتوانه. از اون روز پیچ و مهرهای صنعتی هسته‌ای ما بسیار محکم‌تر هم شده. سمیرا قرایی خبرنگارمون از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا با همین پست آقای ترامپ شروع کنیم که همین کمی پیش از برنامه منتشر کرد. برای چند دقیقه هم پاکش کرد ولی دوباره منتشر کرد. میگه جمهوری اسلامی داره تعلل میکنه و حرف از این زده که میخواد آقای پوتین هم وارد مذاکرات بشه. فرداد آقای ترامپ با ولادیمیر پوتین یک تماس تلفنی داشت بعد از همه این تحولات مربوط به حملات اوکراین. تماس تلفنی مهمی بود در رابطه با آنچه که بین آمریکا و روسیه داره میگذره. اما در اون متنی که منتشر کرد بعد از این تماس تلفنی نیمی از این متن رو به بحث ایران اختصاص داد. گفت که در این تماس تلفنی با آقای پوتین راجع به ایران صحبت کردند و ایران باید هرچه سریعتر یک پاسخ قاطع به ایالات متحده بده. زمان داره تموم میشه. به زعم آقای ترامپ جمهوری اسلامی داره آرام راه میره. اون سرعتی که مد نظر آقای ترامپ هست جمهوری اسلامی از خودش نشون نداده و اون بخشی که آقای پوتین در واقع پیشنهاد داده که کمک بکنه به ایالات متحده یا بیاد وسط مذاکرات روسیه هم یک نقشی داشته باشه اون هم هست، که البته اون بحث تازه نیست. دفعه اولی که آقای ترامپ با آقای پوتین هم تلفنی صحبت کرد بعد از 20 ژانویه و تحلیفش، در اون گفتگوی تلفنی هم باز گفتش که در رابطه با ایران صحبت شده و روسیه ابراز علاقه کرده که بتونه او هم کمک بکنه در حل و فصل دیپلماتیک ماجرا. باز هم الان این رو ما شنیدیم، هرچند بعد از اون ما به شکل فعال دخالت روسیه در مذاکرات، حضورش در مذاکرات رو ندیدیم. پس نکته مهمی که نوشته ترامپ داره یکی بحث تمام شدن وقت هست، دیگر این که به باور او جمهوری اسلامی داره آرام راه میره، اون سرعت کافی رو نداره، و دیگر اینه که یک پاسخ
پاسخ قاطع از جمهوری اسلامی خواسته. یعنی نخواسته که زودتر اینا بیان صحبت بکنن و هر کسی نقطه نظر خودش رو مطرح بکنه. آقای ترامپ دنبال یک آری یا نه هست بر اساس اون چیزی که منتشر کرده. در کنار این صحبت‌ها ساعت قبل از اون ما حرفای علی خامنه‌ای داریم که به شکل گسترده‌ای در رسانه‌های جهان منعکس شده. از جمله اینجا در ایالات متحده وال استریت ژورنال نوشته که صحبت‌های علی خامنه‌ای رد کردن قاطعانه پیشنهادات ایالات متحده است. صحبت‌هایی که در اون علی خامنه‌ای صنعت هسته‌ای جمهوری اسلامی یک صنعت مادر میخونه و میگه که ما با آنچه که در بحث غنی‌سازی و در بحث هسته‌ای انجام دادیم عبارت ما میتوانیم رو ثابت کردیم. اینها میخوان اون ما میتوانیم رو از ما بگیرند و در مجموع خب حالا صحبت‌های هم راجع به آقای ترامپ کرده، گفته اینها یاوه‌گو هستند، متکبر هستند، ولی در مجموع کاری که علی خامنه‌ای کرده در یک چارچوب کلی راجع به آن چیزی است که ایالات متحده از جمهوری اسلامی میخواد، نه اینکه آیا دور ششمی در کار خواهد بود. آقای خامنه‌ای در این صحبت‌ها نمیگه که ما دیگه با شما مذاکره نمی‌کنیم. دور ششم انتظار داریم. اونطور که آکسیوس داره گزارش میده، وال استریت ژورنال هم گزارش داده بود، در ابتدای هفته‌ای که خواهیم داشت روز شنبه و یک شنبه که ویکند ما اینجا در غرب هست، در کشور عمان مذاکراتی انجام بشه که در واقع محلی باشه برای اینکه جمهوری اسلامی، عباس عراقچی که همین امروز در اکس آمد نوشت که غنی‌سازی رو ما باید حفظ بکنیم، حق ملت ما، براش هزینه دادیم، دانش صرفش کردیم، پول صرفش کردیم و اگر غنی‌سازی نداشته باشیم معامله هم در کار نخواهد بود. اینها میرن که جواب بدن به آمریکا که چه خواهند کرد. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن. رهبر جمهوری اسلامی با اشاره به غنی‌سازی و برنامه اتمی ایران هم گفته آمریکا و اسرائیل به گفته او هیچ غلطی نمیتونن بکنن. علی خامنه‌ای درباره جنگ غزه هم صحبت کرد و گفت اسرائیل در حال فروپاشیه. و دولت‌ها بدانند با تکیه به رژیم صهیونیستی برای هیچ دولتی امنیت به وجود نمیاد. نمیتوانند امنیت رو نمیتوانند با تکیه به رژیم صهیونیستی به در بیارن، چون رژیم صهیونی به حکم قاطع الهی در حال فروپاشی است و انشاءالله دیری نخواهد پایید. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل و مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران، هر دو از واشنگتن با ما هستند. خانم پزشک، حرفای خامنه‌ای رو اگر مبنا قرار بدیم، آیا این به معنای عملاً شکست مذاکرات خواهد بود؟ چون به نظر نمیرسه که از خط قرمز غنی‌سازی حاضر باشه کنار بکشه. فکر نمی‌کنم صحبت‌های عمومی آقای خامنه‌ای در مجموع مبنای موضع واقعی اون باشه، گرچه که من هنوزم فکر می‌کنم که ترجیح آقای خامنه‌ای به این هست که یه مذاکرات محدود با دستاورد محدودی داشته باشه که خب از این ستون به اون ستون فرج رو بتونه جلو ببره. ولی ثابت شده هم در دهه گذشته، هم در مذاکرات اول برجام، هم قبل از اصلا شروع این مذاکرات، که اون چیزی که در عموم میگه مبنای دقیقی نیست که در نهایت واقعا چه عمل خواهد کرد و اینم نباید فراموش بکنیم. خب توی این هفته‌های گذشته و این یکی دو ماهی که مذاکرات آغاز شده، عملاً اولین باری هست که ایالات متحده یه متنی رو به ایران داده برای اینکه بخونن و این تازه اول راه مذاکراته. یعنی ما با اولین جایی مواجه شدیم که اینها یه متنی دارن که برن بخونن برگردن و این فشارها و اهرم‌های محدودی که ایران داره که یکیش استفاده از کارت رهبر جمهوری اسلامی که بگه خب به ما اجازه نمیده، میشه در اون راستا هم دید. ولی فکر میکنم این رو هم نباید فراموش بکنیم که مسئله غنی‌سازی و کلا پرونده هسته‌ای و مشکلات امروز ایران بیشتر از اینکه یک مسئله تکنیکال و فنی باشه، یک مسئله سیاسیه، یک مسئله هویتیه برای رهبر جمهوری اسلامی که خودش و حکومتش رو به اون انقلابی بودن و جنگ با غرب، در خصوصا آمریکا و اسرائیل در صدر اون، با اون در واقع معرفی کرده، هم به مردم، هم به هوادارانش، هم به دنیا. و اگر قرار باشه این مشکلات حل و فصل بشه،
اون هویت با چالش جدی مواجه میشه و خب اون قدرتش رو به خطر میندازه. برای همین هم هست که من فکر میکنم در نهایت برخلاف اینکه آقای ترامپ به دنبال یه دستاورد بزرگ حل و فصل مشکل هست به شیوهی که بتونه پایدار باشه، رهبر جمهوری اسلامی نمیتونه اون نه فقط شجاعتش رو ارادش رو نداره، اگر بخواد ادامه بده به نظر نمیاد بتونه این راه حل هایی که طولانی مدت باشن رو جلو ببره. بنابراین ناچاره که هم برای اینکه هوادارانش رو همراه خودش نگه داره و هم برای اینکه اهرم فشاری باشه برای این مذاکرات این صحبت ها رو در عموم بکنه. اینکه در نهایت بتونن به توافقی برسن بر اساس این کنسرسیوم، اون رو باید دید که در هفته‌های آینده چقدر طرفین صبر این رو دارن که مذاکرات تکنیکی رو جلو ببرن و اینکه واقعا آقای ترامپ چقدر میتونه هم کنگره و جمهوری خواهان و خصوصا اون بخش راست که خیلی هم نزدیک به لابی اسرائیل هستن و همینطور فشار عمومی اسرائیل رو تحمل بکنه و با ایران کماکان کنار بیاد و جلو ببره. مثلا روسیه هم هست که خب از فشار روی ایران میتونه استفاده بکنه برای اینکه یک جای تنفس برای خودش ایجاد بکنه. بنابراین کماکان مثل ماهای گذشته من فکر می‌کنم فرصت شاید استثنایی باشه به خاطر حضور آقای ترامپ در قدرت و اینکه حاضر یه مذاکراتی بکنه، ولی چالش‌ها بسیاره و معضل بزرگ رهبر جمهوری اسلامی و این مسئله هویتیه که با این موضوع مذاکرات و غنی‌سازی داره. آقای خلجی، از ابتدای مذاکرات گفته میشد که آقای ترامپ فرصت چندانی برای کشتن وقت به جمهوری اسلامی نخواهد داد. همین الان هم میگه که جمهوری اسلامی داره تعلل میکنه، ولی به هر حال داریم وارد ششمین دور مذاکرات میشیم. هنوزم به نظر نمیرسه که دو طرف به یک نقطه مشترکی رسیده باشند. خیلی ها از اول میگفتن که یا توافق خواهد شد یا رویارویی. آیا به نظرتون گزینه سومی هم ممکنه که همینطور یک پا در هوا این مذاکرات باقی بمونه و نه توافقی بشه و نه الزاما رویارویی؟ شاید گزینه سوم این باشه که اون جنگ نشه، اما اون توافقی رو که آقای ترامپ در نظر داره اون توافق هم صورت نگیره، بلکه یه نوع توافق دیگه ای صورت بگیره که خب خیلی حداقلی تر باشه، موقت باشه و در حقیقت یک مدت محدودی به ایران و آمریکا اجازه بده که گزینه رویارویی نظامی رو کنار بگذارن. یک مسئله وجود داره و اون که وقتی آقای ترامپ رئیس جمهور شد و طبیعتاً این به اصطلاح این رویکرد رو به ایران در پیش گرفت که یا مذاکره میکنید و برنامه هسته‌ایتون رو برمیچینید یا اینکه با گزینه نظامی مواجه خواهید بود، خیلی ایران به دست و پا افتادن. اگر یادتون باشه حتی ادبیات آقای عراقچی و دیگر مسئولان جمهوری اسلامی عوض شد. خود آقای خامنه‌ای خیلی با احتیاط صحبت میکرد، ولی همونطور که میگذری به نظر میاد که این تصور در تهران داره قوت میگیره که آقای ترامپ نمیتونه به راحتی از گزینه نظامی استفاده کنه. یعنی اگر فکر کنیم که آقای ترامپ یک بیزنسمن هست، یک تاجر هست، گرچه خب یک فرصت استثنایی است برای معامله هسته‌ای با او، ولی درست به دلیل که تاجره معتقده که جنگ گرونه و جنگ واقعا گرون خواهد بود برای نه تنها برای آمریکا بلکه برای متحدانش در منطقه. و همین سفری که آقای ترامپ به منطقه کرد که یک مانور اقتصادی بود، اگر تصور بکنیم که بریم به سوی جنگ، یعنی این چیزی که در تهران داره قوت میگیره، این تصوری که در تهران داره قوت میگیره که اگر اینا بخوان برن به سوی جنگ، تمام رؤیاهای آقای ترامپ و رؤیاهای متحدانش در منطقه برای ساختن یک اروپای جدید در خاورمیانه به باد خواهد رفت. در نتیجه به نظر میرسه که جمهوری اسلامی به همین دلیل که خیلی عجله نداره، یعنی میتونه تعلل کنه، به دلیلی که گزینه نظامی گرچه در رتوریک و در ادبیات سیاسی استفاده میشه ولی در عمل به نظر نمیرسه که یک گزینه واقعی باشه. یعنی واقعا آمریکا به دنبال این باشه که اگر توافق مثلا 6 ماه طول کشید شروع کنه مثلا به حمله نظامی کردن یا به اسرائیل چون اجازه رو بده. بنابراین ایران عجله نداره، به دلیل اینکه اون تهدیدی رو که ابتدا تصور میرفت خیلی جدی هست الان چندان جدی نمیگیره. آقای خامنه‌ای در یکی از سخنرانی اخیرش حدود یک ماه و نیم پیش هم دقیقاً تصریح کرد، گفت ما تهدید نظامی رو خیلی جدی نمیدونیم و تا زمانی که شما تنها اهرم فشارتون برای مذاکره تهدید نظامی هست، چون دیگه الان دیگه
تحریم‌های اقتصادی دیگه تا حد اکثر خودش رسیده و بنابراین تحریم‌های بیشتر نمیتونه خیلی جمهوری اسلامی رو چندان بترسونه که بخواد سیاست هسته‌ایش رو به صورت انقلابی تغییر بده. اگر فقط تنها به اصطلاح اهرم فشار تهدید نظامی باشه، اگر این تهدید نظامی در تهران جدی گرفته نشه، به نظر میرسه که روند مذاکرات اولا خیلی کند خواهد شد و چه بسا یک مذاکرات موازی منتها به صورت پنهانی، همونطور که به اصطلاح نماینده دموکرات ها در سنا گفته، اون به صورت موازی پیش بره و اون در حقیقت کار رو فیصله بده، نه این مذاکراتی که امروزه داره به این شدت در رسانه ها انجام میشه و بار حیثیتی، بار به اصطلاح هویتی و بار به اصطلاح احساسی این مذاکرات بسیار بسیار سنگین هست و بعید هست که اینقدر زیر چراغ‌های روشن رسانه ها چون این مذاکره حساسی به نتیجه فوری و دلخواه برسه. خانم پزشک، کمتر از 2 ساعت پیش آقای ترامپ گفت که با ولادیمیر پوتین تلفنی صحبت کرده. بخش از گفتگو اونها در مورد مذاکرات هسته‌ای ایران بوده و ظاهرا اونطوری که آقای ترامپ میگه پوتین ابراز علاقه کرده که نقش پررنگی بازی بکنه در این مذاکرات. اگر واقعا پای پوتین به این مذاکرات باز بشه، به نظرتون وزن این ترازو رو به نفع کدام طرف تغییر خواهد داد؟ به نفع روسیه که ایجاد تنش‌های بیشتر بین ایران و آمریکاست و ایجاد فضای تنفس برای خود روسیه و اینکه بتونه اون استراتژی که داره در اوکراین رو جلو ببره و تا جایی که میتونه خاک اوکراین رو به خودش ضمیمه بکنه و فشار رو از روی این بحث صلحی که در مورد اوکراین الان آقای ترامپ داره روش میگذاره کمی برداره. اون رو نباید فراموش بکنیم که بالاخره ایالات متحده درسته که یه ابرقدرت هست و منابع زیادی در اختیار داره، خصوصا منابع اقتصادی و نظامی و اطلاعاتی، ولی در این حال نمیتونه در همه جبهه ها در آن واحد بجنگه، خصوصا وقتی رئیس جمهورش بخش بزرگی از طرفدارانش کسانی هستن که میگن اصلا بیرون از مرزهای آمریکا به ما چه ربطی داره، ما قرار نبود در خارج از مرزها درگیر باشیم و در این حال میدونیم که مسئله چینیه که اولویته و باید ایالات متحده یک راهی پیدا بکنه، یک رقیب جدی خودش رو که روابطش هر روز داره به وخامت گذاشته میشه بین این 2 تا کشور، اون رو بتونه مدیریت بکنه و جلوی پیشرفتش رو در وجههایی که فکر میکنه، در اون عرصه‌هایی که فکر میکنه براش خطر داره، از جمله هوش مصنوعی، نظامی، همه اینها بگیره. باز شدن پای روسیه این وسط در شرایطی که آقای ترامپ اومده بود که روز اول جنگ روسیه و اوکراین رو به صلح بکشونه و تمام بکنه، این فضا رو ایجاد میکنه که آقای پوتین بتونه کمی اینجا از این فضا استفاده بکنه، فشار روی ایران بگذاره، حتی شاید یک درگیری محدود بین اسرائیل، آمریکا و ایران گزینه نچندان تلخی نباشه برای روسیه که بتونه اون فضا رو برای خودش ایجاد بکنه. برای همین در جواب سوال شما، نقش روسیه باز کردن فضا و استفاده و تمام جوانب مثبت برای روسیه است، نه برای ایران و نه برای آمریکا. هیچ کدوم از اونها نفع جدی از این وضعیت نخواهند بود و من فکر می‌کنم اشتباهه اگر که سران جمهوری اسلامی فکر بکنن که باز شدن پای روسیه بین مذاکرات باعث میشه که نفع چه جمهوری اسلامی چه ایران این وسط تامین بشه، کما که در دورهای گذشته خصوصا دور آقای بایدن و مذاکرات دیدیم که چقدر روسیه اتفاقا از هر نوع حل و فصل مشکلات بین ایران و آمریکا ناخرسند بود. ممنونم از هر دوی شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل، و مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران، هر دو از واشنگتن. جروسلم پست نوشته رئیس پیشین شورای امنیت ملی اسرائیل در یک مصاحبه رادیویی گفته در صورت توافق نامطلوب در مذاکرات هسته‌ای ایران آمریکا، اسرائیل به جمهوری اسلامی حمله کنه. یعقوب امیدرو گفته اسرائیل حتی بدون حمایت آمریکا قادر به حمله است، هرچند اثر بخشی اون کمتر خواهد بود. او گفته اگرچه ایران سامانه‌های دفاع هواییش رو بهبود بخشیده، اما اسرائیل از حملات پیشین درس گرفته و آمادگی بهتری داره. خبرنگارمون اردوان روزبه از مرکز شهر واشنگتن با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این گزارش. اردوان.
خب این گزارش اشاره به نکته خیلی مهمی داره میکنه. اظهارات این سرلشکر ارتش و عضو شورای امنیت ملی اسرائیل تاکید بر این داره که اسرائیل راهی جز حمله به جمهوری اسلامی نداره و اشاره میکنه چنین حمله‌ای به رغم مذاکراتی که ایالات متحده آمریکا در حال حاضر با جمهوری اسلامی داره، ممکن اسرائیل در شرایط قرار بگیره که لازم بدونه که چنین عملیاتی رو انجام بده و در صورت ضرورت حتی ممکنه که منتظر نظر موافق ایالات متحده آمریکا نباشه. ارزیابی هایی که فاینانشال تایمز و همچنین امروز جروسالم پست داشته تاکید میکنه که اسرائیل به رغم مذاکراتی که از سوی آمریکا داره انجام میشه، مراتب توانمندی‌های خودش رو انجام داده، مانورهای لازم رو داره انجام میده و همچنین به گفته این سرلشکر اسرائیلی تاکید بر این هستش که نمونه‌ای که در یمن اونها پیاده کردن کاملا نمونه مدلی بوده که اونها میتونن در جمهوری اسلامی و در خاک ایران پیاده بکنن. همچنین در این گزارش تاکید میشه که به رغم اینکه اسرائیل اگر حمایت‌های ایالات متحده آمریکا رو نداشته باشه، اما ممکنه که طولانی‌تر مجبور باشه عملیات کنه و کار یک بار حمله به این مراکز نخواهد بود، اما در حملات پشت هم و مداوم میتونه چنین کاری رو بکنه. گزارش‌های دیگری هم از اسرائیل میرسه که تاکید میکنه جمهوری اسلامی در تلاش هستش که خودش رو آماده چنین حملاتی بکنه. به نظر میرسه به گفته یک گزارش از اسرائیل هیوم و همچنین یک گزارش دیگه از اسرائیل از اورشلیم پست تاکید میکنه که جمهوری اسلامی به نظر میاد بیشترین باور رو نسبت به همه کشورها و حکومت‌ها در حال حاضر به این داره که احتمال حمله اسرائیل خیلی نزدیک خواهد بود. به همین دلیل در ظرف چند هفته گذشته مراکز و تأسیساتی مثل فردو و نتنز رو با موشک‌های بالستیک و موشک‌های زمین به هوای پدافندی S-300 مسلح کرده. بخش‌هایی از شاهرود رو، مرکز تحقیقاتی شاهرود که کاملاً در حملات قبلی از بین رفته بود، جایگزین کرده تجهیزاتش رو و در حال حاضر آماده استش که از تجهیزات جدیدتری برای این کار استفاده کنه، یعنی تجهیزات متحرک و تجهیزاتی که میتونه به موقع اینها رو از محلی به محل دیگر بره. البته مشخص نیستش که کدوم یکی از این مناطق آماده هستن و واقعاً داره مورد استفاده قرار میگیره و گزارش جروسالم پست تاکید بر این داره که هنوز مبهمه که واقعا جمهوری اسلامی مرکزی که داره نشون میده آیا مرکز خالی است یا نه. پیش از این عباس عراقچی تاکید کرده بود که جمهوری اسلامی به دلیل نگرانیش از حملات اسرائیل که پیش از این تجربهش داشتن، داره اورانیوم غنی شدهش به مناطق پایینتر، دیپتر، عمیق‌تر و مجهولتر میبره تا بتونه اونها رو حفظ بکنه در قبال حمله‌ای که احتمالاً ممکنه اسرائیل به خاک ایران بکنه. ممنونم از تو. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن دی سی. اسکات لوکاس، کارشناس سیاست بین‌الملل و آمریکا از ایرلند با ماست. آقای لوکاس، رهبر جمهوری اسلامی میگه غنیسازی خط قرمز، امکان نداره که جمهوری اسلامی از اون کنار بکشه. آقای ترامپ هم میگه ایران داره بیش از اندازه تعلل میکنه. آیا به نظرتون به نقطه صفر تقابل داریم نزدیک میشیم؟ می‌کنم که مذاکرات هنوز از هم پاشیده باشه. فکر می‌کنم که هر یک از دو طرف داره تلاش می‌کنه که فشار بیاره برای رسیدن به نتیجه بهتری برای خودش. چیزی که ما دستگیرمون شده اینه که ایالات متحده از طریق فرستاده خودش آقای ویتکاف پیشنهاد کرده، یک البته پیشنهاد تا حدی میشه گفت مبهمی باشه، ولی خب پیشنهاد اینه که ایران بتونه دسترسی داشته باشه از طریق یک کنسرسیوم که در خاک ایران باشه به اورانیوم غنی شده در سطح پایین دسترسی پیدا کنه، که این کنسرسیوم میتونه کشورهای دیگر خلیج مثل عربستان سعودی یا امارات رو هم شامل کنه. حالا نمیدونیم آیا این 3.7% خواهد بود یا بیشتر خواهد بود، ولی در چنین شرایطی ایران میتونه غنیسازی خودش رو ادامه بده تا زمانی که اون کنسرسیوم عملیاتی بشه و بعد باید دست برداره از غنیسازی. چیزی که مقام‌های ایران و رهبر ایران
گفتن تا اینجا اینه که نه، ما نمیخوایم که در هیچ مقطعی و به هیچ صورتی از غنیسازی دست بکشیم، برای اینکه نمیخوایم که به این کنسرسیوم در واقع حق وتو بدیم، برای اینکه یه روزی ممکنه تصمیم بگیرن که دیگه برای ما غنیسازی نکنن و وقت ما تکلیفمون چی میشه. بنابراین فکر میکنم که هنوز مذاکرات از هم نپاشیده، ولی خب نزدیک به نتیجه هم نیستن. بعضی از چهره‌های سرشناس سیاسی در اسرائیل از جمله رئیس پیشین امنیت ملی این کشور گفته که حتی بدون حمایت آمریکا اگر توافق به نتیجه نرسه، اسرائیلی‌ها باید یک جانبه به ایران حمله بکنن. آیا چنین ظرفیتی رو در اسرائیل می‌بینید که اگر توافق به نتیجه نرسه شروع به حمله کنن؟ مقام‌های اسرائیلی مدت هاست که اختلاف نظر دارند بر سر اینکه حمله نظامی به ایران بکنند یا نه. در سال 2010-2011 اون زمان آقای نتانیاهو میخواست که این کارو بکنه و خب ارتش اسرائیل و جامعه اطلاعاتی اسرائیل او رو برحذر داشتن از این اقدام. گفتن که عملی نیست و منجر به جنگ منطقه‌ای میتونه بشه. حالا 15 سال بعد از اون دوباره به همون جایگاه رسیدیم. شماری از مقام‌های اسرائیل از نتانیاهو حمایت میکنن و همچنین رئیس سابق شورای امنیت ملی آقای عمیدروس که اشاره کردید میگه بله ما میتونیم به تنهایی بریم جلو و توان نظامی رو داریم. اما کسان دیگری هستن در رده‌های بالای حکومت یا دولت در اسرائیل که میگن این بله اگرچه ایران رو میتونه بهش لطمه بزنه، ایران هم با وجود اینکه تضعیف شده هنوز حزب الله رو داره، هنوز گروه‌های فلسطینی رو داره، هنوز حوثی‌ها در یمن رو داره و اینها میتونن که حملات خودشون رو شدت ببخشن. آیا واقعا میخوایم که خاورمیانه رو وارد آشوب بیشتری بکنیم در حالی که همچنان جنگ در غزه رو داریم ادامه میدیم؟ بنابراین تا حدی ممکنه لفظی و تبلیغات باشه از جانب اسرائیل، ولی فکر نمی کنم که خیلی نزدیک باشن به حمله به ایران، مخصوصا وقتی که گفتگوها بین ایران و آمریکا هنوز در جریانه. الان یک شعار بزرگی تبدیل به کارزار به خصوص دموکرات‌ها در واشنگتن شده که آقای ترامپ در دقیقه 90 همیشه به گفته اونها با بزدلی کنار میکشه از تهدیدهایی که انجام میده. آیا فکر میکنید که این ممکنه در مورد این مذاکرات ایران هم درست از آب در بیاد که آقای ترامپ پیشتر تهدید کرده بوده اگر توافق صورت نگیره مجبور خواهد شد که از قوای قهریه استفاده کنه؟ خب مسئله اساسی اینه که دونالد ترامپ غیر قابل پیش بینی است و اشتباه هم زیاد میکنه. اگر به خاطر داشته باشید در دوره اول ریاست جمهوریش اول رفت که به ایرانو بزنه و بعد درست قبل از انجام عملیات به هواپیماها دستور داد که برگردن. کره شمالی رو با شور و تهدید زیادی تهدید کرد، ولی باز رفت و گفتش که من رابطه خیلی خوبی دارم با رهبر کره شمالی. بنابراین می‌بینیم که یک روز یه چیزی میگه به توافق میرسن و یک روز دیگر میگه که ترامپ ایران باید مواظب و مراقب حمله آمریکا باشه. بنابراین باید که ببینیم در وزارت خارجه دولت او چی میگن، فرستاده‌های او چی میگن، جامعه اطلاعاتی آمریکا چی میگه، موضع اونها چیه. و مقطعی که الان درش قرار داریم اینه که مذاکرات هنوز ادامه داره. البته که میتونه به یک باره متوقف بشه، ولی خب میبینیم که لفاظی خیلی قویه در انظار عمومی، ولی خب پشت درهای بسته فکر نمی کنم که هیچ کدوم از دو طرف به دنبال یک روی نظامی باشن. حالا صرف نظر است که دونالد ترامپ نظرش عوض بشه یا نه. ممنونم. اسکات لوکاس، کارشناس سیاست بین الملل و آمریکا از ایرلند با ما. بنگاه خبری BBC میگه تهدید و ارعاب خبرنگاران بخش فارسی این رسانه در بریتانیا و خانواده‌های اونها در ایران توسط جمهوری اسلامی در ماه‌های اخیر به شکل نگران کننده‌ای
بیشتر شده. در بیانیه BBC اومده خبرنگاران فارسی زبانش و خانواده‌های اونها با تهدیدهای فرامرزی جمهوری اسلامی روبروان و فشارها مثل بازجویی، ممنوع الخروجی و تهدید به مصادره اموال افزایش پیدا کرده. ساعتی پیش گفتگویی داشتم با بهرنگ تاجدین از BBC فارسی و ازش پرسیدم تهدیدها با آزارهای جمهوری اسلامی علیه روزنامه‌نگاران همیشه بوده، چه تهدید جدیدی صورت گرفته که حالا BBC سراغ شکایت رفته؟ برداد، اتفاقی که ما در چند ماه گذشته دیدیم مخصوصا از عید به این طرف اینه که میزان فشارها به خانواده روزنامه‌نگاران و کارکنان BBC فارسی همکاران من به شدت افزایش پیدا کرده. قبلا از عبارتهایی مثل فشار یا آزار و اذیت استفاده می‌کردیم. این بار اتحادیه ملی روزنامه‌نگاران بریتانیا عبارت مجازات نیابتی رو به کار برده که به نظر من راه خیلی خوبیه برای توصیف اتفاقی که داره میفته. ببین، در ظاهر اتفاقی که داره بیشتر از هر چیزی ما در چند ماه گذشته دیدیم اینه که پدر و مادر یا بقیه اعضای خانواده هر کدوم از کارکنان BBC فارسی، حتی بعضی وقتا خانواده همسرشون، وقتی که برای هر دلیلی به خارج سفر کردن و وقتی به ایران برمیگردن، از اینها توی فرودگاه صداشون میکنن و ازشون میخوان چند روز بعد به اداره گذرنامه برن. توی اداره گذرنامه با مأموران امنیتی که مشخص نیست دقیقاً از کدوم نهاد امنیتی یا اطلاعاتی ایران هستن، با اونها در واقع این مأموران این اعضای خانواده رو ساعتهای طولانی بازجویی میکنن، تهدید میکنن. شما دارید در مورد مثلا پدر و مادرهای مسنی حرف میزنید که بعضی وقتا مشکلات سلامتی هم دارن. این بازجویی و تهدیدها از یه چیزایی شروع میشه مثل اتفاقی که در بیشتر از یک دهه گذشته افتاده. میگن به پسرتون، دخترتون یا به هر حال اون عضو خانوادهتون بگین از BBC فارسی بیاد بیرون، دیگه کار نکنه در BBC فارسی، دیگه روزنامه نگاری رو بذاره کنار حتی. و بعد شروع میشه به تهدید به ضبط، به توقیف پاسپورت، تهدید به ضبط اموال، تهدید به از دست دادن کار، قطع حقوق، هر جور تهدیدی رو که فکر کنید. من متاسفانه نمیتونم جزئیات همه رو بگم به خاطر اینکه به هر حال بحث حریم خصوصی و امنیت همکارانم هست، ولی انواع اقسام تهدیدها رو انجام میدن و میگن که مثلا از گوشیتون زنگ بزنید، ما میخوایم با اون آدم صحبت کنیم. وقتی از خانواده میگن این شماره خودتون تماس بگیریم، میگن نه، به تلفن ما که جواب نمیده. به هر حال به نظر میاد یه فشار عظیمی دارن میذارن که همونطور که مدیر کل BBC گفت، به نظر من این در واقع توصیف خیلی درستیه، یه جنگ روانی علیه روزنامه‌نگاران BBC فارسی. و متاسفانه شما و خیلی از روزنامه‌نگاران ایرانی رسانه‌های دیگه خارج از کشور میدونید که این فقط BBC فارسی هم نیست. متاسفانه روزنامه ایران سالهاست که علیه روزنامه‌نگاران و روزنامه‌نگاری درباره ایران یک جنگی رو شروع کرده. این چیزیه که من خودم چند سال پیش در نشست شورای حقوق بشر سازمان ملل هم گفتم. و به هر حال این چیزی که ما داریم در چند ماه اخیر می‌بینیم یک تشدید شدید این جنگ علیه همکاران من در BBC فارسیه. بهرنگ تاجدین بود از BBC فارسی. ساعتی پیش ترامپ در شبکه اجتماعی تروت از گفتگوی تلفنیش با رئیس جمهوری روسیه خبر داد و گفت درباره حمله به پایگاه هوایی روسیه توسط اوکراین صحبت شده. به گفته ترامپ، پوتین به صراحت گفته که مسکو مجبور به این حمله پاسخی قاطع بده. تصاویر ماهواره‌ای از یک پایگاه هوایی روسیه که کمی بعد از حمله پهپادی اوکراین در آخر هفته گذشته ثبت شده نشون میده چند بمب افکن راهبردی روسیه در این پایگاه نابود شدن یا به شدت آسیب دیدن. بعضی کارشناسان این عملیات رو از پیچیده‌ترین حملات اوکراین به روسیه معرفی کردند. اوکراین در این عملیات دست کم 4 پایگاه هوایی رو در سراسر روسیه با استفاده از 117 پهپاد هدف قرار داد. بریم به کاخ سفید. خبرنگارمون آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد تماس رؤسای جمهور آمریکا و روسیه؟ حالا فردا چون راجع به تماس تلفنی صحبت کردی، از اونجا شروع بکنیم. تماس تلفنی که آقای ترامپ میگوید بیش از 1 ساعت بودن، 1 ساعت و 15 دقیقه به طول انجامیده است. چیزی که ما نمیدونیم این است که کی تماس تلفنی رو تقاضا داده. آیا پوتین تقاضا داده اول که با آقای ترامپ تلفنی صحبت کنن یا برعکس؟ چون این تماس تلفنی یه جورایی سورپرایز بود، کسی انتظار نداشت که آقایان پوتین و ترامپ صحبت کنن در طول این هفته.
صحبتی که آقای ترامپ در تروت سوشال کرده است بخشش برمیگردد به جنگ اوکراین، بخشش برمیگردد به برنامه اتمی جمهوری اسلامی. در مورد اوکراین آقای ترامپ میگوید پوتین بهش گفته است که به خاطر این حمله‌ای که اوکراین انجام داده و همونجوری که تو گفتی در 4 تا از فرودگاهایی که در عمق خاک روسیه بودند بمب افکن‌هایی رو نابود کردند اوکراینی‌ها، با یک مشت پهپادی که فرداد هر کدومشون $2000 قیمت داشتند، حدوداً 117 پهپاد به هر کدوم $2000، حدوداً $230,000. پهپادهای اوکراینی توانستند اون چیزی که مطبوعات غربی میگویند بیش از $7 میلیارد بمب افکن روسی رو نابود کنند و همین سر و صدای بسیار زیادی به پا کرده است. برخی از تحلیلگران میگویند الان در روسیه شما خشم میشنوید، در راشا تودی اون شبکه تلویزیونی مال دولت روسیه اگر نگاه کنید میآیند ماموران سابق KGB همه عصبانی از این حمله و میگویند باید به اوکراین ضربه زد، اما هیچ کس سورپریز نشده است در روسیه. آمریکایی‌ها میگویند دلیلش این است که خود روس‌ها هم میدونند سیستم دولتی پوتین چقدر تقلق هست و چقدر این سیستم یک خانه کاغذی بر روی آب است در واقع، و بنابراین کسی در روسیه تعجب نکرده است که مثلا چگونه اوکراینی‌ها توانستند یک کامیون رو پر از پهپاد کنن، توش باتری بذارن، بعد اینو انتقال بدن یک مسافت طولانی. فرداد یکی از این فرودگاه نزدیک مرز مغولستان است، تا اونجا رفتن نفوذ کردن، بعد اون پهپادها رو در موقع مناسب روشن کردن و این هواپیماها نابود شدن. در این حال آقای ترامپ میگوید که آقای پوتین بهش گفته است به خاطر این حمله باید تلافی انجام بدهد و تلافی سخت، اما ما در طول 2-3 روز گذشته دیده ایم که پشت سر هم روس‌ها موشک میزنن به اوکراین، مخصوصا به مناطق مسکونی، موشک‌های هایپرسونیک اسکندر، پهپادهایی که به اسم پهپادهای گلایدینگ بامب شناخته شده است که بسیار کشنده هستند و در طول این 2-3 روز از این سلاح‌ها روسیه استفاده کرده است. این که صحبت آقای پوتین در مورد اینکه قرار است روسیه به این داستان واکنش جدی نشان بده، دیگه چه کار میخوان بکنن اون فعلا مشخص نیست، احتمالاً در طول چند روز دیگر خواهیم فهمید. و در مورد ایران هم در مورد برنامه اتمی به نظر می آید که دو قدرت آمریکا و روسیه با هم توافق کردند که با هم دیگر همکاری بکنند در این زمینه، بعد از اینکه آقای ترامپ در این تروت سوشال گفت اعتقاد دارد که جمهوری اسلامی در حال دست کردن هست و این داستان مذاکرات رو دارد طول میدهد و ایشون گفته است ولادیمیر پوتین علاقه دارد که در این زمینه با آمریکا کمک کند. اما با این همه یادمون نره در دوره آقای اوباما هم اون موقع دیمیتری مدردف رئیس جمهوری روسیه بود، آقای پوتین مشاورش بود، مثلا معاونش، و اون موقع هم همین کار اتفاق افتاد. اون موقع هم در دقیقه 90 روس‌ها و آقای اوباما به هم نزدیک شدند و بعد نتیجه شد اون قطعنامه‌ای که سازمان ملل متحد شورای امنیتش تصویب کرد و جمهوری اسلامی رو به شدت تحت فشار اقتصادی گذاشت. چند هفته دیگه اجلاس ناتو هست، حرف از این هستش که آقای زلنسکی رو هم میخوان دعوت بکنن به لاهه در این نشست. با این حمله عجیب و غریبی که اوکراینی‌ها کردن به نظر میرسه که شرایط هم برای روسیه هم برای اوکراین هم برای ناتو حالا خیلی پیچیده‌تر خواهد شد. امروز نشست وزرای دفاع ناتو بود در بروکسل. پیت هگست وزیر دفاع آمریکا شرکت نکرد در این نشست فرداد و در این حال آقای مارک روته رئیس دبیر کل ناتو پشت سر هم به خبرنگاران میگفت که آمریکا متحد هست به اینکه بخواهد از ناتو حمایت کند. سیاست‌های پرزیدنت ترامپ تغییر نکرده است و فقط اروپایی‌ها باید سعی کنن استقلال دفاعی بیشتری به دست بیاورن، چیزی که کاخ سفید هم بارها میگوید. اون نشستی که شما ازش اسم بردی زلنسکی دعوت شده است، کاخ سفید تایید کرده است که آقای ترامپ هم دعوت شده است و شرکت خواهد کرد و فردا فردریش مرتز صدراعظم آلمان که امشب سفر میکند به واشنگتن دی سی، فردا در کاخ سفید با آقای ترامپ دیدار خواهد داشت. 100% یکی از مواردی که فردریش مرتز با ترامپ در موردش صحبت میکند ناتو خواهد بود و امنیت اروپا، به خاطری که میدونیم بخش عمده ای از دعوای بین دولت ترامپ و اروپایی ها این است که میگویند بودجه دفاعی خودتون افزایش بدهید، مخصوصا آلمان که دولت ترامپ میخواهد هر جوری شده آلمان ها بودجه دفاعی خودشون رو برسونن به حداقل 5% رشد تولید ناخالص ملیشون. بله.
ممنونم از تو. آرش علی خبرنگارمون در کاخ سفید. فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از این شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، میدونم که همه شگفت زده شدن از حجم و میزان موفقیت عملیات اوکراینی ها، اما در حالی که خیلی ها امید داشتن که شاید امیدهای هرچند محدودی برای یک آتش بس باشه، چقدر به نظرتون الان این حمله میتونه شرایط رو پیچیده تر بکنه، به خصوص با توجه به اینکه پوتین به ترامپ گفته که ناچار خواهد بود که واکنشی تند نشون بده؟ بله، خب حمله بسیار جسورانه‌ای بود و تاثیر قابل توجهی گذاشت. با توجه به امکاناتی که مورد استفاده قرار گرفت، خیلی اثر غیر متناسبی به اصطلاح گذاشت، ولی در مجموع روی کل کیفیت جنگ میشه گفت که نمیشه انتظار داشت که خیلی تاثیر دائمی یا بلند مدتی داشته باشه. بله، تعدادی از بمب افکن‌های استراتژیک روسیه نابود شدن. 4 فروند تو 95، 4 فروند تو 22 و 3 فروند تو 95 نابود شدن، ولی در مجموع تأثیری که میتونه بذاره روی روسیه برای مدتی خب سعی خواهد کرد که روسیه تلافی بکنه و صحبتی که کرده آقای پوتین با رئیس جمهور آمریکا به نظر میرسه که روسیه میخواد که یک اقدام بسیار چشمگیری انجام بده. من فکر میکنم که 1 یا 2 تا از موشک‌های میانبرد آرشنیک رو دوباره به سمت یکی از شهرهای مهم اوکراین مثل کیف شلیک بکنه ولی در مورد مذاکرات صلح، به مذاکرات صلح همینجوری هم نمیشه امیدوار زیاد بود و به خاطر اینکه روسیه امیدوار هست که بتونه روی زمین در روی صحنه جنگ پیشرفت قابل توجهی برسه. به زودی فصل عملیات زمینی در اوکراین دوباره شروع میشه و زمین برای حملات روسیه مناسبتر هست و من فکر میکنم روسیه امیدوار هستش که حداقل در این 1 سالی که پیش رو هست بتونه موفقیت‌های قابل توجهی روی زمین به دست بیاره. یک سری اهدافی هم برای خودشون اعلام کردن، مثل اینکه ایجاد یک منطقه حائل در داخل اوکراین برای اینکه جلوی حملات اوکراین در داخل خاک روسیه رو بگیرن. ولی خب حالا بعدی تا چه حد میتونن موفق باشه. به هر حال ماهای آینده برای روسیه مشخص خواهد شد که تا چه حد ظرفیت داره که پیشروی بکنه، مناطقی رو از منطقه دونتسک یا در منطقه خارکیف بتونه به تصرف خودش در بیاره، آسیب بیشتری به اوکراین، به زیرساخت‌های اوکراین وارد بکنه و بعد اون موقع شاید تصمیم بگیره آقای پوتین که به سمت یک آتش بس پیش بره یا نه. هنوز به نظر نمیرسه که این آمادگی وجود داره. هنوز هم از طرف آمریکایی همین احساس وجود داره که آمادگی چندانی نیست. آقای ندیمی، خریدار این هستید واقعا که اونطوری که اوکراینی ها میگن بدون اطلاع و هماهنگی آمریکایی ها یا شرکای غربی این عملیات انجام شده؟ بله، من فکر میکنم اینطور بوده. عملیات بسیار جسورانه بوده، ولی در عین حال یک عملیاتی بوده که میتونسته بدون پشتیبانی اطلاعاتی قابل توجهی انجام گرفته باشه. طبق برخی گزارش‌هایی که منابع روسی عنوان کردن، این کامیون‌هایی که شرکت داشتن در این عملیات به وسیله افرادی اوکراینی که در روسیه زندگی می‌کردن کرایه شده بوده. از راننده‌های محلی حتی استفاده شده، راننده‌ای که اطلاع نداشتن بار این تریلی‌ها چی بوده، اونطور که الان گفته میشه. و این خودروها به مناطق مورد نظر رانده شدن، در اونجا توقف کردن و اون مجموعه‌ای که به صورت یک کریت های چوبی در داخل اون کانتینرها نصب شده بوده در انبارهای در داخل روسیه باز شده درش و این 117 درون پرواز کردن و به اهدافشون رسیدن. نکته‌ای که برای من هنوز کاملا مشخص نیست اینه که این درون ها چجوری به اهدافشون رسیدن و پیدا کردن هدفشون و هدفشون رو نابود کردن. دوربین هایی که روشون داره به نظر نمیرسه که دوربین هایی باشه که انقدر برد داشته باشه که بتونه به وسیله ماهواره این فید ماهواره‌ای داشته باشه یا استارلینک باشه که روسا ممکنه متوجه شده بشن از ارتباط ماهواره استارلینک و ممکنه یک افرادی همچنان در داخل روسیه این فیدهای ویدیویی رو دریافت کردن و اونا رو به اوکراین مشخص کردن. نکته جالب اینه که GPS نو فیکسی که پایین این درون ها نوشته شده مشخص میکنه که به وسیله GPS هدایت نمیشه.
ممنونم از شما فرزین ندیمی از واشنگتن با ما و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.